جا میبری ببر. دنیامون نداره رنگ، تاریکی نداره ترس، آدم و شبیه تن. اقیانوس منو با درد میبرد زیر آب سرد، هر جا میبری ببر. دنیامون نداره رنگ، تاریکی نداره ترس، آدم و شبیه تن. عشقت رفت و خاطره ها قابت کرد، با شکست نباید بشی ساکت پر. عدد و رقم مهم نی، بگو چند تا رفیق داری که حواسشون به حالت هست. دارن نگات میکنن با ترحم، خدای لباسی از جنس امید تنم کن. آدم و شبیه هم نمیکنن، یکی زندگی میکنه یکی تحمل. دیگه نبینم تو زندگی جا پای سیگارو، برو جلو آینه پاک کن لاکای سیاتو. این گل خوشگلی که تو آینه از تویی، باید به این فکر کنی که میخوای حذف کنی کیاتو. مشکلات همه باید غریب بشن، اما من نباید کاری کنم قوی بشم برا من. با این جمله مادرت خر نشو که خدا رو شکر کن مردم همینشم ندارن. اقیانوس منو با درد میبرد زیر آب سرد، هر جا میبری ببر. دنیامون نداره رنگ، تاریکی نداره ترس، آدم و شبیه تن. تو پاکت ازش یه نخ میکشم، وسط بیابون با قلمم یه درخت میکشم. آدما چی کارا نمیکنن که یه وقت دیدشن، تا کام آخر سیگارو مثل یه سگ میکشم. چیز جدید یاد گرفتم، به هر سقفی که خوردم بهش فکر نمیکنم کی میکنتت وقتی که مردم. من شاشیدم به رابطه و عشقی که توشی، حتی شک دارم وقتی که مردم تو مشکی بپوشی. انقدر شعرام سیاهه میخواد شب زانو بزنه، این قصری که توش خاکی شده بدون تابوت منه. من یه عاشقم با یه قایق رو اقیانوس، که عالم آدم داد میزنن پارو بش نده. یه قواسم که حتی زیر آبم برد، باز با فکر و خیال تو خوابم برد. انقدی موزیک دپه میشه با این آهنگ مرد، ولی با این قلم یه چشم نابینا رنگ کن. دووم آوردی هنو کلی راه هست، نگو جوون مردی. یه خط بین امید و ناامیدی، انگار عبیرون میخندی ولی از درون مردی. خودم خو همین ته باوره، دستمو بگیر با این که وقت ما کمه. بی استفاده ترین چیز تو اقیانوس همین نخ آخره. اقیانوس منو با درد میبرد زیر آب سرد، هر جا میبری ببر. دنیامون نداره رنگ، تاریکی نداره ترس، آدم و شبیه تن. خدا طعم خوشی رو یه روز بده به ما. حکیمی میگفتش خدا نمیتونه یه جا. من به مدرسه میرفتم درس بخونم، تو میرفتی دکتر شی، ولی اون نمیدونست چرا. خیاط زخمای تنشو با شانس میدوخت، مثل عاشقی تو درام رنسانس میسوخت. پول تو جیبی من هفتگی بود، مال تو روزانه، ولی اون بعد مدرسه آدامس میفروخت. سر زنگ انشا، زنگ ادب و عبرت، موضوع همیشگی علم بهتر است یا ثروت. من نوشتم علمی که عفت میاره، چون مادرم همیشه میگفت علم ثروت میاره. تو هم نوشتی علم، دینی، ریاضی، چون پدرت گفته بودش از ثروت بی نیازی. ولی اون همه برگشت سفید بود. معلم گفت انشاهای دوستاتو ببین خوب، همه نوشتن ولی تو ننوشتی. میگی تموم شده بودش جوهر خودکار مشکی، هیچ کاری نمی کنی سر کلاس فقط نشستی. دوستاتو ببین آماده میشن برا پزشکی، واسه اون نه جهنم معنی داره نداره چیزی بهش، حتی نداره تو ذهنش اعتقاد ریزی بهش. شاید معلم نمیدونست بدون ثروت نمیشه از این علم لعنتی چیزی نوشت. من تو خونه ای بزرگ شدم که بهاراش بوی گل میداد و پدرم سعی میکرد مبادا حس کنم یه وقت چیزی کمبودی دارم. خواست تو دلمون زندگی بوی عشق بده برا ما، ولی اون تو خونهشون دعوا و هیداد. پدرش تو خونه نشسته بیکار و هی باک، از اینکه خرج خونه رو کی در میاره. در و دیوار خونه میداد بو سیگار و تریاک. سالها گذشت رسید وقت کنکور و مخارج، من کلاس تقویتی تو هم به فکر خارج. ولی اون تو فکر هیچی نبود قبول، چون اون نه انگیزه داشت
نه پول. روزنامه ها تو کل کیوسکا شد پخش، هر کی تو روزنامه ها دنبال یه چیزی میگشت. من اسممو دیدم که دانشگاه قبول شدم وای، ولی تو فرودگاه میری کانادا و بعدش بای. ولی اون با این که از سرش میریخ یه بشک خون، روزنامه رو خریده بودش با این که گشته بود. اسمشو تو روزنامه دید که یه روز قبلش تو نزاع خیابونی یکی رو اون کشته بود. گذشت سالها و مدرکمو گرفتم، مدرکی که جلوی شمشیر آیندم بد سپره. تو میخواستی با مدرک پزشکی برگردی که بود همون آرزوی دیرینه پدرت، ولی اون هنوزم توی زندان بود، توی جنگلی وحشی پر از حیوان بود. اون هر روز صبح که چشاشو وا میکرد منتظر صدور حکم اعدام بود. تو بد جامعه ای بزرگ شدیم، بعد حیوانای آدم نمایی شدیم. این دنیا رو دیدیم و هوایی شدیم، تو این زمین عجب نامردایی شدیم. منو میگن تلاش و دم گرمش بود، تو رو میگن پشت کار و پول ارزش بود، ولی اونو میرن سر اعدامش میگن توف تو ذات پدرش حقش بود. قضاوت